تو مگه دیوونه شدی؟ واسه خودت چی داری میگی؟ پس تو بگو چی کار کنم؟ من خودمم نمیدونم که چه کار باید بکنم. راستش گیتی، من یه راه حل دارم. چه راه حلی؟ فرار میکنیم. یعنی تو میخوای برای اینکه عشق تو به دست بیاری من خودمو به کشتن بدم؟ آره؟ پس همون بهتر من با ظفر ازدواج کنم. تو چی فکر میکنی پیش خودت؟ مگه من میخوام کسی پشت سرت حرف بزنه؟ اگه تو اینطور نمیخوای پس از اینجا برو. باشه، من دیگه میرم. حالا بعدم باهات صحبت میکنم.